الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. خداوند تبارک و تعالی رو بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم، چون همیشه با لطف و کرم و فضل بیکرانش ما و شما بندگانش را در اوقات و اماکن بسیار مبارک و ارزشمند مورد عنایت‌های ویژه خودشون قرار می‌دهند. خداوند همیشه نسبت به بندگانش مهربان هست و خیرخواه است، اما این بندگان هستند که بعضی اوقات یا خیلی وقتا رحمت و نعمت و برکات و فیوزات الهی رو از خودشون دور میکنن. اگر ما و شما به محتوای این دعاهایی که در خاتمه نماز تراویح و وتر خوانده می شود پی ببریم، واقعا که این دعاها تحول آفرین هست و انسان رو از این رو به اون رو میکنه. قدرت دعا رو دست کم نگیرید، قدرت دعا یعنی قدرت خدا، چون خداوند گفته ادعونی استجب لکم، شما مرا بخوانید من با دعا و استجابت دعا شما رو قدرت میدم. یک دعا از جانب پیامبر صلی الله علیه و سلم سبب شکست دولت روم و فرس شد و سبب تحول در جهان شد و مسیر بشریت. از اون دعا حضرت عمر مسلمان شد رضی الله عنه و از اسلام یک نفر توسط یک دعا اصلا مسیر تاریخ عوض شد. دعاهایی در قرآن هست به اسم ربناهای قرآنی. کاملترین دعا و عزیزترین دعاهای قرآنی هست، ربناهای قرآنی، یعنی دعاهایی که خود خداوند به پیامبرانش و به بندگان صالحش آموزش داده اینطوری منو دعا کنید، با این دعاها مرا بخوانید. امشب هم دعاهای خیلی زیبایی تو سوره یوسف بود. در سوره یوسف بحث‌های توحیدی و اعتقادی خیلی قوی هست، حتی تو زندان دعوت به توحید خداوند. سبحان الله. خیلی ها میرن تو زندان معتاد در میان، دزد و مجرم در میان. زندان رو متحول کرد. دو تا دعا فقط من مختصر بهش میپردازم، میرم به اون بحث اصلی که چند شب پیش دنبال میکردیم، اسباب انشراح صدر انسان، اسباب آرامش دل و جان و روح و روان. از کجا شروع شد این بحث؟ از آیه 125 26 27 سوره انعام.
یکی از دعاها این بود، همین شما هم آمین میگفتید. هماهنگی آمیناتون الان خیلی رو نظم آمده، جالب شده. هم صدای آمیناتون هماهنگه و هم بالاخره به موقع آمین میگید، با نشاط آمین میگید. این خیلی مهمه و هر کسی آمینش همزمان با آمین فرشتگان باشن که حلقه میزنن بر اماکنی که در اون ذکر خدا و یاد خدا میشود، گناههای صغیره گذشتهشون همیشه به همه بخشیده میشه. یکی از دعاها این بود، خدایا تو بر زبان پیامبرت گفتی که صلی الله علیه و سلم که 10 روز اول ماه مبارک رمضان 10 روز رحمت منه. چون رمضان به 3 قسمت کرده پیامبر صلی الله علیه و سلم، 10 روز اول رحمت، 10 روز وسط مغفرت، 10 روز سوم و آخر نجات و عتق از آتش جهنم. اگر تو این 10 روز اول خدا به ما رحم کرد، 10 روز وسط هم مغفرت حاصل میشه. مغفرت حاصل شد، نجات حاصل شده، به هم وصله. دعا این بود، خدایا تو که وعده دادید و گفتید که این 10 روز رحمت هست بر زبان پیامبر صلی الله علیه وسلم، خدایا این 10 روز با اون رحم ویژه‌ای که بندگان صالح و مخلصت را رحم میکنید ما رو رحم بفرمایید. شما میگفتید آمین. یکی دیگه از این دعاها میگفت خدایا روزی که چهره‌های انسان‌های آلوده و کافر و مشرک و گناهکار در اون روز در نتیجه شرمندگی و ندامت و گناه تاریک می شود، خدایا در اون روز چهره‌های ما و مؤمنین را بدرخشان از روز حسرت و ندامت و پشیمانی. واقعا نیاز هست که چهره‌های مؤمنین در دنیا و آخرت بدرخشد. پناه میبرین به خداوند از روسیاهی در دنیا و آخرت. پروردگارا ذره ایمانی که سبب حفظ آبروی ما شده، همین را برای امت اسلامی حفظ بفرما. اما آیه 125 و 126 و 127 سوره انعام، اگر بشه امشب این بحثو به پایان برسونیم خیلی خوبه. اگر نشد انشاءالله بالاخره فکر نمی کنم دیگه از فردا تجاوز بکنم. خب گفتیم که ابن القیم در کتاب زاد المعاد 9 سبب برای آرامش روح و روان انسان و 9 سبب برای انشراح صدر و خداوند منت گذاشته بر پیامبرش. الم نشرح لک صدرک، الم نشرح لک صدرک، آیا سینه تو رو منشرح قرار ندادیم؟ اگر انشراح صدر توسط خداوند و تلاش خودش و توکل خودش و حرکت خودش و توفیقاتی که خدا نصیبش میکنه در نتیجه حرکت مخلصانه وقتی که ما به خدا نشون میدیم، خدا هم چند برابر برای کمک ما و رشد ما و کمال ما برای ما قدم برمیداره. ولی قدم اولی که سبب به جلب توجه ویژه خداوند میشود باید خودت برداری. ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. گفتیم مهمترین اسباب انشراح صدر چیه؟ هدایت و توحید. دوم نوری که خدا پرت میکنه، نور ایمانی که خدا پرت میکنه در سینه یک نفر.
از خدا بخواهید تا خدا نور ایمان رو پرت بکنه تو سینه همسرت. اون شبم من گفتم اگر خودت نور ایمان داشته باشید، هدایت داشته باشید، در کنارت همسرت نداشته باشه، یکی از اعضای خانوادت نداشته باشه، آرامش از تو گرفته میشه. تو از اون طرف تو خونه نوار قرآن میذارید، فیلم های خوب نگاه میکنید، سخنرانی سر تو قرآنه، تو کتاب های حدیث و علم و تاریخ بزرگانه. از اون طرف خانمت کانال ها رو عوض میکنه، دنبال رقص میگرده، فیلم هندی میذاره. پس ما باید تلاش بکنیم که هدایت و توحید و نور ایمان به همه برسه. باید دست به دست هم بدیم. سومین سبب و عامل انشراح صدر گفتیم علمی که نافع باشه و سبب افزایش هدایت باشه و ایمان رو تولید بکنه و اون علم فاصله بین تو و خوبی ها و در رأس خوبان و خوب پسندان الله و بعد پیامبر الله صلی الله علیه وسلم به اینها نزدیک بکنه. علمی که به تو رشادت بده، کمال بده، از پوچ و بیهوده دورت بکنه، زندگی تو هدفمند و هدفدار بکنه. نه علمی که فقط تو حمالش باشید. نه علمی که فقط صرفاً جهت بالا بردن اطلاعات عمومیت. ازش سوال کردن توش نموند. علم مفید که تبدیل به عمل مفید بشه همراه خودت. یعنی قرآن زنده، دو پا، متحرک، روحدار. نه این قرآنایی که چقدر تو خونه ها وجود داره اما یه ماهواره از اینا کارسازتره تو خونه های مسلمان ها امروز. باور بکنی یه فیلم هندی از اینا کارسازتره. چون با نیت نرفته به طرف علم. تو هر خونه میبینید 10 تا 15 تا 20 تا از این قرآن های چاپی هست، ولی شاید تو 1000 خونه بگردید یک قرآن دو پای زنده متحرک روحدار پیدا نشه. چند تا قرآن چاپی میخوای براتون بیارم؟ 2000 تا، 3000 تا، 5000 تا. آدم هست که سرش درد میکنه برای چاپ کردن قرآن، اما برای تربیت مرد قرآنی و جوان قرآنی کسی حاضر نیست هزینه بکنه. چاپ قرآن ببرید تو کنار 20 تا 30 تا قرآن فقط داره گرد و خواب میخوره. علم. چهارمین اسباب انشراح صدر الانابة الى الله سبحانه و تعالی و محبته بكل القلب والاقبال عليه والتنعم بعبادته فلا شيء اشرح لصدر العبد من ذلك. چهارمین سبب میگه بازگشت صادقانه با توبه نصوح در هر ساعت و هر روز و هر هفته و هر ماه و هر سال و هر لحظه عمرت. بازگشت انابت یعنی چی؟ یعنی بازگشت خالصانه، صادقانه، آگاهانه، خردمندانه، نیازمندانه. یعنی تو احساس نیاز بکنید که بازگشت به سوی خدا با تمامی وجودت، با کل قلبت نیاز توست و تو داری دنبال نیازت قدم برمیدارید. تو برای رفع نیازت که به خدا در بگردی دارید به طرف خدا میرید. این علمای بزرگ چقدر خدا توفیقشون داده،
چه چیزهایی برای ما نوشتن، آماده گذاشتن. میخوای دلت منشرح بشه؟ میخوای تو هم دلی شبیه دل رسول الله صلی الله علیه وسلم و ابوبکر و عمر و عثمان و حیدر و خدیجه و عایشه و فاطمه و امهات المؤمنین داشته باشید؟ چرا میخوایم، نیاز هاست. خدایا دلهای ما از هر سو به سوی خودت برگرد. آنچنان شناخت و معرفتی نصیب بفرما که در راهی که انتخاب کردیم شک نکنیم. صبح کافر، غروب مسلمان، غروب مسلمان، صبح کافر، متردد، حیران. هر کسی میاد یه وسوسه میکنه، منکر دین میشیم، پشت پا به همه خوبی ها میزنیم. وقتی خبرمون شد که تو آغوش مواد مخدر، جناب آقای متفکر و روشنفکر، تو آغوش شراب ام الخبائث، تو آغوش پلیدی و بی‌تقوایی، تا بی خبر از زمانه باشید تریاک و کاچاک کشیده باشید. تا بی خبر از زمانه باشید تریاک و کاچاک کشیده باشید. وقتی که این دل در خلأ از ایمان قرار گرفت، اون خلأ محبت‌های کاذب پر میکنه. وقتی که محبت عبادت خدا و تقوای خدا خالی شد، محبت شیاطین و شیطان صفت‌ها و شیطنت بازی‌ها اونجا جایگزین خواهد شد. یه بار دیگه بخونم. چهارم، الانابة الی الله. انابت شاید در قرآن شنیدید یا در اصطلاح نبوی شنیدید، عبد منیب، فلان بنده منیب هست. منیب یعنی کی؟ از انابت گرفته شده، یعنی کسی که زیاد مکررن پشت سر هم با توبه خالصانه لحظه بعد از لحظه مواظب قلبش هست، نمیذاره قلبش از دستش بره، چون حیاتش از دستش میره. اینجا محل پمپاژ خونه، تصفیه خانه است. سرخرگ و سیاه رگه، سرخرگ ها رو فعال میکنه، چون حیات بدن به اون مرتبطه، حیات معنوی بدن هم دوباره به دل مرتبطه. پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند الا ان فی الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله و اذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب. آگاه باشید در این سینه شما پارچه گوشتی هست که گوشتی هست که اگر اون صالح بشه کل بدن صالح میشه، سیستم بدن رو عبودیت و بندگی خدا میرود، در صراط مستقیم قرار میگیرد. و اگر اون پارچه گوش فاسد بشود کل سیستم بدن فاسد میشود و مختل میشود و هدایت و ایمان و تقوا و توحید و عقیده از اون گرفته میشود. الا و هی القلب. خیلی مواظب دلتون باشید. و محبته به کل القلب، میگه با کل دلت خاطر خدا بخواهید. خدا دل داده که دوست بدارید. اولین کسی که با این دلی که خدا دوست داره داده، اولین کسی که باید دوست بدارید ذات خودشه. بعد کسانی که اون دوست داره، نگاه بکن، مادرت اونو دوست داره، مادرت دوست بدار. پدرت اونو دوست داره، پدرت دوست بدار. برادرت اونو دوست داره، برادرت دوست بدار. خواهرت اونو دوست داره، خواهرت دوست بدار. دوست و رفیق و همسایت اونو دوست داره، اول باید اون و بر معیار و ضابطه خدا دوستی ها تو دوستان تو رقم بزنید. این دوست منه، این دوست منه، این دوست منه. تو این جلسه ما خیلی ها نشستن، نه برادر تنی منن، نه قوم خویش منن، نه همشهری منن. همون چینا عرب همارا، هندوستان همارا، مسلمی هموطن به سارا جهان همارا. انما المؤمنون اخوه رب اخ لک لم تلده امک. خیلی وقتا برادری برای تو پیدا میشه که از مادرت زاییده نشده،
این برادر ایمانیه. میگه با تمام دلت باید خدا رو دوست بداری و بعد بر اساس و پایه محبت خدا که کل وجود در بر گرفته، حالا دیگه دوستی های غیر خدا حالا تنظیم بکنید. حدیث داریم که پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند من احب لله و ابغض لله و اعطى لله و منع لله فقد استکمل الایمان. کسی که به خاطر خدا دوست بدارد، به خاطر خدا بدش بیاید، بغض داشته باشد، نفرت پیدا کند، به خاطر خدا ببخشد، به خاطر خدا امتناع کند، همه چیزش خدایی باشه، نه به خاطر رنگش. به فلانی سلام میکنه چون میشناسدش، همشهریش، سرمایه‌دار، خوشتیپه. نه، ان اکرمکم عند الله اتقاکم.